انا بعد همین خیال کردم دینش باوردم شما کی آورده اینجا؟ من زوجم آوردم زوجتون ها. شما کی رو من آورد؟ خودم تراکتور میرونم تراکتوریست شما ها. ما شما مادرتون تولد میکنن؟ شما عجیب آدم بودید. مادرم نه، منم زوجم آوردم اینجا با. تولد کردم نه حالا انتظار شده استادیم منم. چکل مایده چوی بام از اون من بچه ها من کم تنکم وایده سال زیغ من چرا؟ برای چی زیغ شما؟ فهمیدم. یکم فرزند برای همین باشد. پیش بزرگ نشوی سالی گذشته زنک تولد کرده بود 11 همش دختر همین 12 چندین فالبینو طبیبا برفتم همین تاریو نامی با نشینی گفتم دوبای رفتم قنبا پسر شود گفته ده حالا این انتظار هستم اگر همین روزم دختر شود من نمیدونم خودم چیکار میکنم یا وای چیکار میکنم یا وای چیکار میکنم خودم اگر بنا با یک گفتم پسر شده ماند از آن شما همین یک پسر با دو دختر بارتر با چیکار شما مونه دیگه پوتونه. خیلی نمیشه دکا توبه. من هوایم فرزنده. برعکس است. شما دختر گفتید می؟ من همش پسر شده. یک قندتون زنی دی شما به خداوند قد دادگی نیست دیگه همه چیز دادگی بود. خدا باشه کنید. شما چپانه دیگه استاد. السلام علیکم. خواهر جان چی شد از اون ما؟ اسماعیل کیه؟ اسماعیل؟ ما زنی ما تولد کرد. زنی ما تولد کرد. ممکنه شما چیکار بوشه؟ خرسند نرده که. با فکرم زنشون تولد کرد با فکرم. بچه دار شد. چی گپ شد دکتر جان؟ اکا جان بخشش زیاد همدردی و قبول کنید وقتی زنتون تولد کردند گذشت. زنم گذشت. این با فکرم عشق شادی کردن و یا ها. نه عشق شدی این خیلی نمیشه. باید نگاه کنید بری جامش که تو پاک کار چشم بشه یا فقیر آب شد. نه یا تو فهمیم چی؟ بیاید نمیریم چی بگوید؟ چی؟ بولی این کار بر رفتن نمیشه و گیریه هاش بسیار بدوایی میشه. بالندی بدن؟ این همین دختر چیه گفتو همین چی؟ همین پیچوره دلشون آب کرده همین دختر بر اومده. کیم چی گفته؟ نه کاری نقض نشده. میگم دوگونیک تولد کرده باشه. نه با فکرم خودشون تولد کرد. گذارید. چی شد؟ زیر نشوی. تقدیر همین بود آقا. اکا جان شما را همین ممکنه؟ آقا جان زیر نشوی. بندگی. همین به دست دنیا همین به دست تو. دیگه چه میگیرید؟ بخشش اکا جان زن شما صحت سلامته و آدمی گفتم کو باید گذشتگی و دیگه آدمه زن شما دوگانیک تولد کرد یگان چی سفیدی میتین ما؟ نه اپا همین مرد گفتی مرد. زنک همین عمر آدمیزاد میگم در رو میگذشته یا این همین خیال میکنم که اون روزا توی ما بوده در نظرم که دی نگم توی مرده خب عمر آدمیزاد در رو میگذشته هم خیال میکنم که همی توی من دی نگ بوده که ایره بین اون آدمیزا تبین که نه بچه من سینف یک 7 ساله راست میگوی با بردش مکتب صدیرم بردم شد چه دیوانه کده من مکتب نمیخونم من مکتب نمیرم گریه انا مکتب با دو دوارده گفتم بچه درسکو تا بخون تو 12 را عبید جواب میشی میای خونم بعد خب کرد خیلی گفته باشش نه است ده در تخت خیلی کن تخت نشنیدی کم ساعت به چنده؟ ساعت هم 12 شده ام سردی اومده گیو برا کن چی گیره کلستی بچه هم بیا جا؟ بیا خب کن من اجازه کنم چه عمر دروغ گفته؟ چه دروغ گفته؟ او گفته که مکتب تو آمیده این مکتب تو آمیده نبوده 11 سال